شعری از نجیب بارور تقدیم همه پارسی زبانان عزیزی که به دلیل اختلاف مرزهای سیاسی از هم دور افتادند و خواستم توسط از این شعر بگویم که هرچند که ما جسماً دور هستیم ولی قلبهای ما با همدیگر نزدیک است. هر کجا مرز کشیدند شما پل بزنید، هر کجا مرز کشیدند شما پل بزنید، حرف تهران و سمرقند و سریپل بزنید. هر کی از جنگ سخن گفت بخندید برو، حرف از پنجره رو به تحمل بزنید. نه بگویید به بت‌های سیاسی، نه روی گوری همه تفرقه ها گل بزنید. مشتی از خاک بخارا و گل از نیشابور، مشتی از خاک بخارا و گل از نیشابور با هم آرید و به مخروبه کابل بزنید. دختران قفس افتاده پامیر عزیز، گلی از باغ خراسان به دو کاکل بزنید. جام از بلخ بیارید و شراب از شیراز، جام از بلخ بیارید و شراب از شیراز. مستی هر دو جهان را به تغزل بزنید. هر کجا مرز ببخشید که تکرار آمد، فرض بر این که کشیدند دو تا پل بزنید.